درود، حالتون چطوره؟ امیدوارم هر جا هستید خوب و سلامت باشید. امروز اومدم با یک ولاگ براتون از قیمت‌هایی که قولشو بهتون داده بودم در قسمت‌های گذشته که ما فروشگاه آسدایک رو رفتیم با سحر قیمت‌ها رو بررسی کردیم. الان می‌خوایم بریم یک فروشگاه دیگری که الان بهتون نشون میدم و قیمت‌های اونجا رو با هم داشته باشیم طبق درخواستایی که خودتون از ما کردید. خیلی مخلصیم. داشتم همینجوری میرفتم تو راه چشمم خورد به یکی از این شیرینی فروشی ها که اسم و رسمم داره، خیلی معروفه. گفتم بهتون شیرینی هاشو ببینیم با هم. ببین همینطور که مشاهده میکنید انواع اقسام شیرینی های تر، کیک ها. این کیک سان سباستیانه که من خیلی دوست دارم. کیک اسپانیایی هست، چیز کیک هستش و کیک لوتوس و انواع اقسام کیک های پسته‌ای و اینا هست. شاید باورتون نشه ولی هیچ کدوم اینا خوشمزه نیست و خامه‌ای که توش اون خامه ایران نیست متاسفانه. این کیک تریلیچه هست، کیک خیسه، در واقع با شیر خیس میشه، روش هم کارامل میاد. اینها در واقع مثل اون کیک نوخامه‌ای ماه ولی توش همون کرم شانتیایی که بهتون گفتم هست و واقعا مزه خوبی نداره، یعنی گول ظاهرش رو نباید خورد. اینم حالت دونات زدن ولی واقعا مزه دونات نیست. باقلوای سرد هست که زده کیلویی 450 لیتر، تقریبا کیلویی 1,000,000 که اینم با شیر خیس شده. اینم منبع اقسام کیک های تولدشون هستش. این دسرهای کوچیک بهش میگن ماگنولیا، دوباره از همون خامه ها داره که خوشمزه نیست، یعنی گول ظاهرش رو نخورید، اون خامه قنادی ایران نیست واقعا مزهش. به این شیرینی هم میگن سوتلاش، همون شیر برنج خودمونه تقریبا. این برم که بستنی داره شیرینی فروشیشو این شکلی. شیرینی های خشک هم دارن که اینجوری هستش، میگم فقط ظاهر داره. باز شیرینی های خشکشون قابل تحمل تر هستش، مثل این مدله که با تخمه درست میشه، ولی دوباره کرم وسط اینا اصلا خوشمزه نیست، یعنی حتی شیرینی خشکشون هم قابل مقایسه نیست. یه سبک شیرینی دیگه ای که شاید خیلی دوست داشته باشن، حالا تو ایران بهش میگیم حالت زولبیا بامیه، یا بهش میگن هالکا تاتلیسی، یعنی شیرینی که حالت حلقه گرده. یه مغازه‌ای هست انواع اقسامشو داره، نگاه کنیم با هم. اینجا هسته، ببین انواع اقسامشو داره. اینجا حالت گرد داره، گرد پرتقالی داره، دراز داره که با شهد شاتوته، پسته‌ایش هست. اون اونوری اگه دقت کنید میشه شیرینی حالت گوشه فیل ما، مثل گوشه فیله، و انواع اقسام طعماش هست که هیچ کدوم متاسفانه خوشمزه نیست. یعنی همونطور که براتون توضیح دادم شیرینی ها کلا هیچ کدوم خوشمزه نیست. اینام که انقدر شهد داره که اصلا آدم نمیتونه بخوره واقعا. رفقا متاسفانه من اومده بودم فروشگاه بیمی که قبلا بهتون گفتم، اینجا براتون از قیمت ها اینا بلاک بگیرم، اجازه ندادن. فروشگاه شوک و میگروس و آسدایک هم، آسدایک رو گرفته بودیم و کاررفور که یک فروشگاه دیگه هم هست به همین شکل. حالا نمیدونم اینه که توی محل ما بودن اجازه ندادن یا کلا داستان شده که اجازه نمیدن. در هر صورت به ما اجازه ندادن که فیلم بگیریم. حالا از این اتکتای روی در من یه فیلمی بگیرم. یه سری شکلات و اینا گذاشته که قبلا سحر براتون توضیح داد، برای تخفیف‌ها اینا میذارن. این متوشو میتونید خودتون مشاهده کنید. اگه یادتون باشه داخل اسپارک که بودیم، از این برنامه که این بالا میتونید مشاهده کنید، راجع به ترک تلکوم و ودافون صحبت کردیم. اینم ترکسله، یکی از جاهای دیگری که میتونید ازش سیم کارت تهیه کنید. ایرانسل بود، این ترکسلشه. انواع اقسام هدیه و پاکت ها رو زده، مثلا اینجا زده
60 گیگ اینترنت، 1000 دقیقه مکالمه، 250 اس‌ام اس، 420 لیر. اما این برای ماها نیست، برای ترک‌ها هست که با قبض میتونن پرداخت کنن. اینا رو به ماها نمیدن، یعنی تعرفه‌ها انقدر ارزون نیست، خیلی گرونتر از این حرفاست. اینجا هم تعرفه‌های دیگه خونه رو نوشته، منزل رو نوشته که میگم قیمت‌ها این شکلی نیست. این برای جذب مشتری، میری داخل کلا همه چیز عوض میشه. اگه دقت کنید اینجا نوشته که 15 مگابیت سرعت میده، ماهانه 800 لیر، 1600 و به همین ترتیب. اینجا هم فروشگاه کاررفور هست، یکی از فروشگاه‌های دیگه که قبلا بهتون گفتم که اینجا هم اجازه تصویربرداری ندادن بهمون متاسفانه. یه سری دیگه از این شیرینی فروشی هستن، آجیل فروشی و شیرینی فروشی با هم هست. یه چیزی تو مایه‌های خشکباری که باسلوق و این داستانام دارن. ببینید مثلا دم درشون میگم داخل شاید اجازه ندن دوباره فیلم برداری کنیم، اما اقسام باسلوق رو گذاشته، میوه‌ای. اینجا حالت رولی هست که داخلش گردو هست، یه سریش با شیره خرماست، ولی همونطور که توی مغازه‌های قبلی هم گفتم فقط شکل داره، مزه خاصی نداره. مغازه‌های خشکباریه دیگه. دم در سنجد، انجیر داخل که بری هست. خشکبار هم قیمتش متفاوته. ببینید این برش هم من اگه بخوام بگیرم مغازه رو، انواع اقسام میوه‌های خشک رو اینجا داریم، گردو رو داریم. قیمت خشکبار متفاوته. مثلا الان گردو رو اینجا زده کیلوی 720 لیر، یعنی تقریباً 1,500,000 تومان. قیمت خشکبار دیگه تخمه کیلویی 160 لیر مثلا زده، 300,000 تومان. همینجوری از 200-300 لیر شروع میشه تا 700-800 لیر، یعنی از 400-500,000 تومان کیلویی شروع میشه تا 2 میلیون هم میره بسته به نوعش. اینجا هم فروشگاه چه صدای ضبطی داره این؟ چی میگفتین؟ موتوره؟ به به. اینجا هم فروشگاه شوک هستش که متاسفانه من از اونجا برگشتم. اونجا هم اجازه فیلم برداری به ما ندادن. گفتم بیم و شوک و آ101 وابسته به دولت قیمت مناسب تره، فروشگاه دیگه قیمتش بالاتره. اینجا یاپی کردی یکی از بانک های ترکیه هست. موتورام که میبینید همشون کار دلیوری غذا انجام میدن توی خیابون، اگه توجه کنید بهش. الان چون تو خیابون دیدم گفتم تا یادمه بگم، شاید خیلیاتون دوست داشته باشید قیمت آرایشگاه‌های مردون و زنانه رو بدونید. ببین مو کوتاه کردن توی اینجا میگم شهر به شهر متفاوته. در شهری که ما هستیم برای آقایون از 300-400 لیر شروع میشه تا 600-700 لیر، یعنی تقریبا از 500-600 هزار تومان تا 1.5 میلیون. اما فقط مو، اگه با ریش باشه این قیمت متفاوته. معمولاً از 100 لیر تا 300 لیر بابت ریش اضافه میشه. برای خانوم ها هم شاید باورتون نشه، برای کوتاهی تقریبا همین قیمته. اما چیزی که گرونه برای خانوم ها رنگه که دیگه میره بالای از 1000-2000 بگیر تا 10-20 هزار لیر، یعنی از 2-3 میلیون بگیر تا 30-40 میلیون. انقدر اختلاف قیمت داره. اگه یادتون باشه توی یکی از برنامه گذشته سحر توی فروشگاه آ101 بودیم اگه اشتباه نکنم، غذای چیکوفته رو نشون داد که بهتون گفتم با بلغور درست میشه و رب و انواع اقسام ادویه. قبلا با گوشت چرخ کرده خام درست میشده و اینو انقدر ورز میدادن با ادویه که حالت پخته پیدا میکرده، اما چون وزارت بهداشت گیر داده بهشون الان دیگه حق اینو ندارن و با همون بلغور رو اینا میزنن. الان بهتون نشون میدم. ببین این یکی از مغازه‌های مثلا چیکوفته‌ای اینجا هست، نوشته چیکوفته‌جی. این هم خود چیکوفته هست که این شکلی ورز میدن، تپش میکنن، بعد با رب انار و جعفری و کاهو و اینا میاد سروش میکنن. قیمتش هم خیلی بالا نیست. مثلا پرسی 250 گرمش اینجا زده مثلا 100 لیر، 200 لیر، 300 لیر.
بسته به چیزی که بخواید. خب به هر چقدر بره بالاتر گرونتر هم میشه. اما داستان اینه که همین چیکوفته هم مارک داره. یه مارکی هست به نام کومگنه یا یک سری مارک های دیگه که قیمتشون بالاتره. اینجایی که نشون دادم مارک خیلی معروفی نبود. میرسیم به یکی از بانک های ترکیه دیگه به نام آکبانک. این هم یکی از بانک های دیگه هست، آکبانک. و بانک بعدیش دوباره ترکیه فینانس بانک. خیلی بانک وجود داره برای کسایی که مهاجرن. الان بهتون میگم اینم فینانس بانکه. برای کسایی که مهاجر هستن قبلا فقط ترکیه ایش بانکاسی یا زراعت بانک حساب وا میکرد. الان اونا هم وا نمیکنن. اگه اشتباه نکنم یا همین فینانس بانک فقط وا میکنه و یا شکر بانک. یکی از این دوتا هستن که باز میکنن. دیگه اونای دیگه باز نمیکنن. با دست گل هایی که دوستان عزیز و هموطنان گرامی بر آب دادن نمیدونم چی شده دیگه حسابم باز نمیکنن. البته دارم راجع به کسایی که پناهندن صحبت میکنم. ما اقامتی‌ها متفاوتن ولی برای اونا هم سختگیری‌های لازم هستش. خیلی ممنون که ما همراه بودید. دوست داشتم برم دقیق قیمت‌ها رو بگیرم براتون، نشد. تا جایی که تونستم چند تا فروشگاه و شیرینی فروشی و این داستانا رو بهتون نشون دادم. حتما منتظر نظراتتون هستیم. بدرود.